یکی از اکابر علما که از شاگردهای مرحوم آخوند ملا حسین قلی همدانی که از علماء بزرگ اخلاق و سیر و سلوک در این عصرهای اخیر بوده است، شاگرد مرحوم میرزای شیرازی علی الله مقامه و خود و شیخ انصاری و اینها و خود میرزای بزرگ برای ایشان احترام زیادی قائل بوده است، نوشتن که یه مردی آمد خدمت ایشان، به ایشان او را توبه داد. یکی از بزرگان شاگرداشون نوشته است، نوشتن مرحوم آخوند او را توبه داد. بعد از چند روز که این آدم توبه کرده آمد، ما اصلا نمیتونستیم بشناسیم ایران. به این سرعت این آدم تمام گوشته های بدنش آب شده بود. من این را از جنبه روانشناسی دارم مطالعه میکنم، عرض میکنم. من میگم این چیه در بشر؟ آخوند ملا حسین قلی همدانی نه شلاق داشت، نه سرنیزه داشت، نه توپی، نه تشری، فقط یک نیروی ارشاد داشت، یک نیروی معنویت داشت. با وجدان این آدم سر و کار داشت، با دل این آدم سر و کار داشت. این چه وجدان نهفته‌ای در اون آدم بود که او را زنده کرد و اون چنان علیه خودش و علیه شهوات بدنیش و علیه این گوشته هایی که از معصیت رویده است او را برانگیخت که بعد از 4 روز، نمیدونم یک هفته حالا چقدر شد من نمیدونم، بعد از چند روز اون آدم وقتی دیدن گفتن ما نمیشناختیم این چنان لاغر شده بود این آدم. بزرگترین برنامه انبیا آزادی معنوی است. از تزکیه نفس یعنی آزادی معنوی. قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. و بزرگترین خسران عصر ما این است که همش میگن آزادی، اما جز آزادی اجتماعی از آزادی معنوی دیگه حرفی نمیزنن و به همین دلیل به آزادی اجتماعی هم نمیرسن. در عصر ما یک جنایت بزرگ که به صورت فلسفه و سیستم های فلسفی مطرح شده است این است که اساساً درباره انسان هیچ بحث نمی کنن از شخصیت انسانی و شرافت معنوی انسان. نفخت فیه من روحی فراموش شده است. میگن اصلا وجود نداره همچی چیزی. میگیم انسان چیست؟ میگه انسان دیگه یه موجود 2 طبقه ای نیست، طبقه عالی و طبقه دانی. اصلا انسان با یه حیوان هیچ فرق نمی کنه، یه حیوان است. زندگی تنازع بقاست، از جز تنازع و بقا چیز دیگری نیست. یعنی زندگی جز تلاش کردن هر فردی برای خود و جنگیدن برای منافع خود چیزی نیست. میدونید این جمله چقدر به بشریت ضربه وارد کرده است؟ میگن زندگی جز جنگ و میدان جنگ چیزی نیست. یه جمله میگن که بعضی هم خیال میکنن خیلی حرف درست، میگن حق آقا گرفتنی است ندادنی. حق هم گرفتنی است هم دادنی. اصلا این جمله حق گرفتنی است، حق را فقط باید گرفت کسی به تو نمیدهد، ضمناً تشویق این است آقا تو حق باید بگیری، نه اینکه حق رو باید بدی. صاحب حق باید بیاد، اگه تونست به زور از تو بگیره، نتونست که نتونست. اما پیغمبران نیامدن این حرف بزنن. پیغمبران گفتن هم حق گرفتنی است، یعنی مظلوم را، پامال شده را توصیه کردن به این که حق رو برو بگیر، و از اون طرف ظالم را وادار کردن علیه خودش قیام بکند که حق رو بدهد و در این کار خودشان هم کامیاب و موفق شدن.